वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हमें तू ही सहारा. آره همیشه من مدیونت هستم. اگه اون روز تو نمیگفتی برم پیش علی نمیدونستم باید چی کار میکردم. من واسه این همیشه مدیونت خواهم بود. ممنونم ازت. تمنا ببینش. ببینش. چرا؟ با دیدنم خوشحال نشدی؟ میدونم باز دارم زندگی تو ازت میدزدم ها. رافع تو برو تو ماشین بشین. چیه تمنا؟ همین الان تشکر کردی که به خاطر من پیش علی برگشتی. یادت رفت؟ من تو رو مری پیش علی فرستاده بودم. مری؟ آره نمیدونستی زن داداش؟ شاید علی اینم ازتون پنهون کرده که تمنا رو تو مری دیده. کجا داری میری؟ رافع من نباید میومدم ببینمت. تو همه چی رو خراب کردی. خیلی به عشق اون علی پوز میدادی نه؟ حالا میبینم. قتل کرده پسری به اسم ویکی. من ویکی رو نکشتم. آره من اونجا رفته بودم. تو دادگاه همه چی مشخص میشه. وا تو خیلی فراموشکار شدی دختر. من پولمو میخوام دیگه. تو خیلی خوب میدونی که این پولو باید بهم بدی. یعنی این احساساتی بودنت فایده ای نداره، چون فقط و فقط این تویی که ضرر میکنی. دیگه برات آبرویی نمیمونه که از خونه بیرون بری. اصلا گاهی به مامانت فکر کردی؟ اون پسر دایید که اونو بی آبرو کرد و از خونش بیرون انداخت و این بار به خاطر تو بی آبرو میشه. سلام بابا بزرگ عزیزم. علیک سلام پسرم، خیر باشه. امروز چقدر زود برگشتی؟ چیزی نیست بابا بزرگ، یه ذره کسل بودم. از خونه که میرفتی حالت خوب بود. بابا بزرگ من راستش حسنا به من نیاز داره. که اینطور پس اسمش حسناست. بله درست. و نیاز چه نیازی؟ راستش وقتی رفتم کلانتری اونو اونجا دیدم. کلانتری؟ بله بابا بزرگ. اونم اونجا بود؟ نکنه هر جا میری حسنا رو میبینی؟
نکنه یه وقت دیوانه شده باشی پسرم. شما دارین منو مسخره میکنین باز؟ ولی دیدمش. مسخره نمی کنم، اما اون اونجا چی کار داشت؟ عمه‌ش توی بازداشتگاه بود. عمه‌ش تو بازداشتگاهه؟ شهریار پسرم، اینا چه جور آدمایی؟ نه بابا بزرگ، شما اشتباه فهمیدین. حسنا از این خانواده‌های خیلی خوبه. آره، از چیزایی که میگی خوب میشه فهمید. نه بابا بزرگ، دارم بهتون راست میگم. حسنا خیلی نگران بود و گریه میکرد. مگه عمه‌ش چه جرمی مرتکب شده؟ بابا بزرگ، عمه‌ش متهم به قتل شده. داری به من تهمت میزنی؟ تو لازم نیست واسه من نگران باشی. علی لطفاً دیگه شورشو در آوردی. اون با حسنا چه ارتباطی داره؟ فقط اون میتونه بهم بگه. باید ازش بپرسم. علی تو حرف از واقعیت میزنی؟ تویی که تو زندگیم به جز فریب هیچی بهم ندادی؟ قتل کرده؟ آره بابا بزرگ، ولی حسنا میگفت که به عمه‌ش تهمت دروغ زدن. اون گفت تو هم باور کردی. اینجا صحبت قانونه. قانون حرف نمیخواد، مدرک میخواد. حتما پلیسای مدرکی دارن که تونستن عمه‌شو بازداشت کنن. الکی که نمیگیرنش. آره بابا بزرگ، پلیس هم همینو گفت که همه مدارک بر علیه عمه‌شه. اما بابا بزرگ، به نظر من این واقعیت نداره. حسنا هم کاملا مطمئنه که عمه‌ش بیگناهه. قبول کردن تو که دلیل نمیشه دادگاه هم قبول کنه. مشکل همینجاست. ما باید یه وکیل خوب براش پیدا کنیم که این پرونده رو برنده شه. بابا بزرگ، من نمیتونم حسنا رو اینطوری ناراحت ببینم. اون به کمکم نیاز داره. من نمیتونم تنهاش بذارم. ببینم پسرم، تو خونشون مرد نیست؟ منظورم داداش یا پدره؟ نه بابا بزرگ، در واقع اون با عمه‌ش زندگی میکنه. اما این جواب سوال من نیست. شما به من آدرس یه وکیل خوبو بدین. حتی بابا بزرگ، من میگم که اصلا شما این پرونده رو قبول کن. من کاملا مطمئنم که شما این پرونده رو میبرین. لطفاً خواهش میکنم. حالا اگه من بهت بگم یه وکیل بهتر از خودم میشناسم چی میگی پسر؟ وکیل بهتر از شما؟ مگه میشه بابا بزرگ؟ اون وکیل تویی. بابا بزرگ، من؟ چی میگی؟ گوش کن شهریار، تو عاشق اونی. همینطور اونقدر قوی میکنه تا کارایی بکنی که فکرشم نمی کردی. عشق قدرت عجیبی داره. من بهت میگم پرونده رو قبول کنی. اصلا شغل تو همینه. بابا بزرگ، اگه من این پرونده رو ببازم چی؟ چرا ببازی پسرم؟ من اطمینان دارم که نوام یه وکیل توانمنده. اگه عشقت واقعی باشه تو هیچ وقت نمیذاری چشمای حسنا پر اشک باشه. تو این پرونده رو پیش میبری و برنده هم میشی. خب دیگه وقت رفتنه، باید برم حاضر شم. چی شده حسنا؟ پرونده رو ثبت کردین؟ نه. اما تو که میگفتی شهریار کارای پرونده رو پیش میبره.
تو نگران نباش. به همین امیدواری رو داد که خیلی زود واسمون یه وکیل خوب پیدا میکنه. اما اگه اون این کارو نکرد چی؟ چرا این کارو نکنه؟ حسن اون که با همون نسبتی نداره، پس چرا بخواد به همون کمک کنه؟ ما پولی هم نداریم که بهش پرداخت کنیم. منم همین فکر رو میکردم. از این میترسم که اگه شهریار به همون کمک نکنه باید چی کار کنیم. در ضمن تو این دور و زمونه فامیل خود آدم کمک نمیکنه. اون که دیگه یه غریبه است. حسنا، داشتم فکر میکردم که خونه مامانو بفروشم. شاید پول قابل توجهی گیرمون بیاد که پرونده رو باز کنیم. تو که میگفتی اون خونه خیلی کوچیکه. به نظرت با فروشش اونقدر پول به دست میاد که وکیل بگیریم؟ ما دیگه چی کار میتونیم بکنیم؟ چیه؟ چرا هی بهم زنگ میزنی؟ نمیخوام باهات حرف بزنم. حرفمو گوش کن، وگرنه خودم پا میشم میام خونه عشقت. تو واسه من برگه‌های طلاق فرستادی؟ آره فرستادم. که چی؟ تو چی فکر کردی آخه؟ که من با اون برگه‌ها طلاق تو میدم؟ آره؟ تا وقتی که زنده ام باید خوابشو ببینی. خودتو شکر کن که فقط برگه‌های طلاقو فرستادم. تو دارایی منو به زور ازم گرفتی. هنوز واسه اون شکایت نکردم. پس آروم و بی سر و صدا منو طلاق بده. چی؟ وگرنه چی؟ وگرنه نمیذارم نفس بکشی. که اینطور هر کاری میخوای بکن. منم اونقدر پول دارم که یه وکیل خوب بگیرم و تو رو تو دادگاه انقدر بیابرو کنم که نتونی تو روی کسی نگاه کنی. کاری میکنم که عشق و عاشقی از سرت بپره. منم میشینم میبینم چی کار میکنی. وقتی که توی دادگاه جلوی همه بگم که به من خیانت کردی و با یه مرد دیگه رابطه داشتی و از همه مهمتر تو مادر بچه‌شم میشی، خودت فکر کن که بین این مردم آبرویی واسط میمونه؟ بگو چرا ساکت شدی؟ بیلو هم همچین علاقه ای نداره که تو زنش باشی. با زنی مثل تو کی میخواد زندگی کنه؟ ولی بیلو خیلی لجبازه. اگه تو مال بیلو نشدی پس نمیذارم به این راحتی یا مال اون علی هم بشی. یادت باشه. میبینمت. حالا اگه من بهت بگم یه وکیل بهتر از خودم میشناسم چی میگی پسر؟ وکیل بهتر از شما؟ مگه میشه بابا بزرگ؟ اون وکیل تویی. همینطور اونقدر قوی میکنه تا کارایی بکنی که فکرشم نمیکردی. عشق قدرت عجیبی داره. حسن
حسنا اگه مامان چیزیش بشه چی؟ الو. بله، حالتون خوبه؟ حسنا تو کجا رفتی؟ راستش یه تماس مهم داشتم، مجبور شدم برم. خب من میخوام یه خبر خیلی خوب بهت بدم. خبر خوب؟ عمه آزاد شده؟ نه حسنا، عمه آزاد نشده، ولی خیلی زود قراره که آزاد بشه. اما چطوری؟ پرونده ی عمتو من قبول میکنم. شما قبول میکنی؟ شما به من اعتماد ندارین؟ قبول دارم که خیلی تجربه زیادی ندارم، اما بهم اعتماد کنین. نمیذارم عمتون الکی مجرم بشه. ببینید آقا شهریار، این مسئله مربوط به زندگی عمه میشه و من نمیذارم که شما با زندگیش بازی کنید. حسنا حرفمو گوش کن. شما خیلی به مسخره بازی عادت دارید نه؟ ولی یه چیزی بهتون بگم، این زندگی ماست، شوخی نیست. از کمکتون خیلی ممنونم. حرفاتونو زدین؟ حالا حرف منو بشنوین. حسنا منم میدونم این پرونده چقدر جدیه، ولی هیچ وکیلی حاضر نیست پرونده ی عمه شما رو قبول کنه. اگه این پرونده رو نگیرم، قاضی برای عمتون حکم اعدام صادر میکنه. واسه همین من بدون اینکه از شما بپرسم پرونده ی عمتون رو شروع کردم. این دیگه حالا مسئله مرگ و زندگی منه حسنا. من این پرونده رو میبرم، بهت نشون میدم. فعلا باید برم. باید این پرونده رو ببرم. چی کار کنم؟ اگه این پرونده رو نبرم، هم شغلمو نابود میکنم، هم عمه حسنا رو. چی شد؟ شهریار چی گفت؟ چیز مهمی نگفت. اون پرونده عمه رو قبول کرده. چی؟ این که خیلی خوبه. تو چرا اینقدر باهاش بد حرف زدی؟ اون تیری که تو تاریکی میزنن همینه. شاید شهریار آخرین امیدمون باشه. شاید تو درست میگی. باید ازش معذرت خواهی کنی. اگه شهریار نمی بود مامانمو نمی دیدم. دل من میگه شهریار پرونده رو میبره. من باهاش حرف میزنم، تو نگران نباش. غذا خوردی؟ نه. میدونستم. بریم برات غذا گرم کنم.
الو، حالتون چطوره؟ شما؟ من بلال هستم. شما چرا به من زنگ زدین؟ راستش میخواستم باهاتون حرف بزنم. بله، شما هر حرفی دارین تو شرکت هم میتونین بگین. ببینید این یکی فرق داره. مگه چه حرفیه؟ من میخوام پدر بزرگم و خونه شما بفرستم. پدر بزرگتون؟ اما چرا؟ من به شما علاقه‌مند شدم. ببینین آقا بلال، من از اینطور حرفا اصلا خوشم نمیاد. از این به بعد دیگه به من زنگ نزنین، اوکی؟ کی زنگ زده بود؟ هیچکی. شماره اشتباه بود. ولی به نظرم آدم درستی بود. کی زنگ زده بود؟ حسنا لطفاً اذیتم نکن، من خیلی کار دارم. اینجوری که نمیذارم کار کنی ها؟ بگو کی بود؟ بلال. همونی که تو پارک دیدی؟ آره. چی میگفت؟ نمیدونم. میگفت که پدر بزرگشو میخواد بفرسته خونه ما. ظاهراً از من خوشش اومده. این که خبر خیلی خوبیه. حسنا چطور همچی فکری میکنی؟ تو خوب میدونی که چه بلایی سر من اومد. بعد اون کارای ویکی فکر کردم به این چیزا برای من غیر ممکنه. من خیلی کار دارم، باید انجام بدم. پسرم بلال، کارا چطور پیش میره؟ خیلی خوب پدر بزرگ. عالیه. شهریار کجاست؟ نمیبینمش. اون که 2 روزه تو کتابخونه مشغوله. اونجا؟ تو کتابخونه چه کار میکنه؟ تو کجا بودی شهریار؟ 2 روزه که کلا نمیبینمت. بشین غذا بخور. نه بابا بزرگ، برام آرزوی موفقیت کن. امروز قراره نوه‌تون بزرگترین پرونده زندگیشو پیش ببره. واقعا؟ داداش چرا نگفتی؟ معذرت میخوام داداش، اصلا فرصت نکردم. بابا بزرگ، شما خوشحالین دیگه نه؟ خیلی خوشحالم پسرم، خیلی خوشحالم. این بزرگترین آرزوی زندگیم بود. انشالله خدا کمکت میکنه. آمین.
دعاهای منم همیشه همراهتم. استرس داری نه؟ یه ذره. شهریاری چیزی رو فراموش نکن. همیشه دنبال واقعیت باش. خوب تلاش کن. بعد میبینی که موفقیت سر راهت. خیلی ممنون بابا بزرگ. اگه شما نبودین شاید هیچ وقت جسارتش رو پیدا نمی کردم. ممنونم. پسرم، همه چیز یه بخشی از زندگیه، ولی اراده قوی و تلاش هیچ وقت هدر نمیره. برو که دیرت نشه. پدر بزرگ، منم با داداش برم؟ آره حتما برو. منم میخواستم برم اما نمیرم. شاید شهریار با وجود من دچار استرس بشه. خیلی دوست دارم بابا بزرگ. منم همینطور عزیزم. دوستتون داری. بابا بزرگ، من همه تلاشمو میکنم که هیچ وقت تو زندگی به خاطر من سرفکنده نشی. زنده باشی پسرم، زنده باشی. بریم داداش. انی زود بیا، دیرمون شده. چی شده؟ ناراحت به نظر میرسی. حسنا، اگه مامان چیزیش بشه، منظورم اینه که اگه قاضی حکم اعدام صادر کنه ما چی کار کنیم؟ انی فکرای خوب بکن، ایشالا همه چی درست میشه. من نمیفهمم چرا این اتفاقا برای من میفته. مگه من آزارم به کی رسیده؟ اولش مسائل مربوط به ویکی، الانم این اتفاقی که برای مامان افتاده. تو چرا خودتو مقصر میدونی؟ چون اینا همش تقصیر منه. تو هر کاری کردی که عمدی نبوده. حسنا، به نظر تو شهریار میتونه مامانمو نجات بده؟ انی تو خودت گفتی که شهریار چه کارایی برامون کرده. ما نباید به نیت شک داشته باشیم. ما حتی پولم نداشتیم، ولی ببین چقدر بهمون کمک کرد. در ضمن ما که گزینه دیگه ای نداریم. فقط دعا کن که عمه هر چه زودتر برگرده خونه، چون اون بیگناهه. و اگه اینطور نشد چی؟ مثبت فکر کن، به خدا توکل کن، همه چی درست میشه. فقط باید دعا کنی. حالا بریم که دیگه دیر شده. بریم دیگه، نگران نباش. قاضی تشریف میارن، احترام بگذارید.
جلسه امروز رو شروع میکنیم. مجرم در جایگاه حاضر شوند. وکیل مقتول بفرمایید. ممنونم جناب قاضی. جناب قاضی 18 آگوست شب دوشنبه مقتول وقار احمد، یا بهتر بگم همون ویکی، حادثه ناگواری براش پیش اومد، یا بهتر بگم اونو به قتل رسوندن. جناب قاضی و این خانمی که روبرومون ایستاده و چهره مظلومی هم داره، ولی جناب قاضی چهره واقعی که پشت این چهره مخفی شده هیچ کس نمیتونه اونو ببینه. اعتراض دارم جناب قاضی. وکیل مقتول داره به موکل من توهین میکنه. اعتراض وارد است. ممنون جناب قاضی. باشه، ما توهین نمی کنیم، ولی جناب قاضی با اون بیرحمی که ویکی به قتل رسیده جزای اون فقط اعدامه، نه چیز دیگه ای. وکیل متهم، شما دفاعی دارین؟ جناب قاضی، در این شکی نیست که وکیل مقتول خیلی قشنگ ماجرا رو توصیف کرد. ایشون همین الان جرم موکل منو ثابت و حکمش هم صادر کردن. گستاخی منو ببخشین، ولی انگار دیگه حضور من و شما لازم نیست. لطفاً ساکت. احترام و نظم دادگاه رو رعایت کنید. جناب قاضی، موکل من مدیر یه شرکت خیلی بزرگ بوده، همچنین از خانواده محترم و بزرگ این شهر هستن. به انسان که هیچی، ایشون به حیوانم حتی نمیتونه صدمه بزنه. به قتل رسوندن یه آدم این اصلا ممکن نیست. جناب قاضی محترم، این دوست وکیلم شاید فراموش کرده باشه که اثر انگشت موکلش روی این حالت قتاله مونده. آیا این اتفاقیه؟ حتی در دوربین مداربسته آپارتمان هم چهره این خانم واضح دیده میشه. حالا بگین این هم اشتباهه. خدمت شما. جناب وکیل، شما بنابر هیچ حدس و گمانی نمیتونید برای موکلم حکم صادر کنید. دادگاه مدرک بیشتری میخواد.
به مینا خانوم، اگه دوست داری باید بیام خرید. از سر راه هم برو کنار. ای من شوهرتم، نمیشه با هم درست حرف بزنی؟ از سر راه هم برو وگرنه پلیس رو صدا میزنم. خب صدا بزن ببینم بهشون چی میخوای بگی. خیلی خوبه، به همین بهونه عکسای منم تو روزنامه چاپ میشه و منم معروف میشم. اینجوری دیگه همه میفهمن که من شوهرتم. این مزخرفاتتو تموم کن بذار برم. اگه نظرم بری چی کار میکنی؟ بیلو، من دیگه هیچ رابطه‌ای باهات ندارم. من نمیخوام با تو زندگی کنم. پس لطفاً منو دیگه اینقدر اذیت نکن. تو به این میگی اذیت کردن؟ میدونی چرا با وجود اون رفتار و حرفات من هنوز طلاقت ندادم؟ چون که بیلو واقعا تو رو دوست داره. من نمیتونم بدون تو زندگی کنم. باشه، پس این کارا رو داری به خاطر اون پسر علی میکنی. من امروز باهاش حرف میزنم که راحتمون بذاره. چرا هم زندگی خودشو خراب میکنه و هم زندگی ما رو؟ تو به اون هیچی نمیگی. اوف، چقدرم به فکر اونی. باشه، باهاش حرف نمیزنم. بهت فرصت میدم فکر کنی. برای آخرین بار فکر کن، وگرنه میرم و با علی حرف میزنم. یه وقت بعدش بهم نگی که بهش بی احترامی کردم. بیلو، ببین مردم دارن میبینن. من بهت زنگ میزنم، ما پشت تلفن با هم دیگه حرف میزنیم. درسته ملکه ویلا. من دیگه میرم. اوی داداش، یه بلوز مناسب برای بیلا به من نشون بده. جناب قاضی، برای همین میخوام اولین شاهدم رو به جایگاه دعوت کنم. مانعی نداره. آقای قاضی، اولین شاهدم نگهبان اون آپارتمانه، جایی که موکلم نقار احمد یا همون ویکی زندگی میکرد. شاهد در جایگاه حاضر شود. اسمتون رو بگید. محمد عرفان هستم. محمد عرفان یه چیزی بگو. این خانمی که روبروتر رو میشناسی؟ منظورم اینه که قبلا اینو جایی ندیدی؟ آره، این همون زنیه که آقا ویکی رو به قتل رسونده. اعتراض دارم جناب قاضی، این مرد داره دروغ میگه. اعتراض وارد نیست. ممنونم جناب قاضی. خب شما چی دیدین؟ آقا شب 18 آگوست بود، ساعت 11 این زن تو آپارتمان بود. چند دقیقه بعدش دیدم که از اونجا زد بیرون. خب دیدن کی اومده بود؟ منظورم اینه که شما که نگهبان اون ساختمون هستین حتما میدونین کی میاد و کی میره. ایشون دیدن آقا ویکی اومده بودن. شما متوجه چیزی نشدین؟ آقای وکیل، همیشه آقا ویکی اون ساعت به من میگفت براش غذا سفارش بدم. اون شب وقتی من غذاشو گرفتم و رفتم که بهشون تحویل بدم، دیدم که جسدشون روی زمین افتاده بود. دیدین آقای قاضی؟ این خانم اونجا رفته، اونو دیده و به قتلش رسونده. آقای قاضی، ماجرا خیلی واضح و روشنه. دوست عزیزم، شما میخواین چیزی بپرسین؟ جناب عرفان، شما گفتین که مدیر نگهبانای اون آپارتمان هستین. بله. آیا 18 آگوست کس دیگه هم دیدن آقای ویکی اومده بود؟ آره آقا، یه مردی اومده بود ولی بعد از 15 دقیقه رفت. شما چطور میتونین بگین که ویکی رو موکل من به قتل رسونده؟ جناب آقای قاضی، واضحه که دوست عزیزمون میخواد دادگاهو گیج کنه، در حالی که ثابت شده که این خانم ویکی رو به قتل رسونده. مدرک شما ناقصه آقای وکیل.
باشه، اگه مدرک من ناقصه پس آقای قاضی من میخوام یه مدرک دیگه رو کنم. این گوشی مقتول خدمت شما. در این گوشی عکسایی از دختر این مجرم هست. که واضحه به خاطر اون عکس‌ها ویکیو به قتل رسونده. آقای قاضی در واقع دختر این مجرم و آقای ویکی رابطه عاشقانه‌ای داشتن. ولی ایشون میخواستن دخترشون با کس دیگه ازدواج کنه. وکیل محترم، شما در این مورد حرفی دارین؟ من از دادگاه چند روز فرصت میخوام. درسته. دادگاه تا تاریخ 28 آگوست به تعویق میفته. جلسه امروز به اتمام رسید. لطفاً به حرف من گوش بدین. چه حرفی میخوای بزنی حسنا؟ تا دیروز که میگفتین مسئله زندگی عمتونه و شوخی نیست. حالا شما چی کار کردین؟ واقعیت به این بزرگی رو از من پنهون کردین. من عمدن ازتون چیزی پنهون نکردم. من میخواستم همه واقعیت رو بگم. پس چرا به من نگفتین؟ یعنی کسی به شما یاد نداده که از وکیل و دکتر چیزی رو پنهون نکنین؟ شما چرا عصبانی میشین؟ حداقل حرفم رو گوش بدین. اگه به خاطر این اجبارتون عمتون اعدام میشد چی؟ شما میدونین من جلوی اون وکیل چقدر خودم رو احمق حس کردم؟ اون چی فکر میکنه که من در مورد پرونده خودم هیچی نمیدونم؟ آقا شهریار، اون ویکی بود که منو تهدید میکرد. اون میگفت که عکسای منو توی فضای مجازی پخش میکنه. پس ممکنه واقعیت‌های دیگه‌ای هم ازم پنهون کرده باشی. حتی شاید مامانتونم قاتل واقعی باشه. نه آقا شهریار، ما چیز دیگه ازتون پنهان نکردیم. ولش کننی. اگه ایشون به حرف ما اعتماد ندارن پس حرف زدن فایده ای نداره. حسنا، تو چی کار کردی؟ اون رفت. پس چی کار میکردم؟ همینطوری ساکت حرفاشو میشنیدم. اون داشت به عمه تهمت میزد. حسنا، اون که اشتباه هم نمیگفت. ما واقعیت رو پنهان کردیم. عصبانیتش بجاست. خب الان چی کار کنم؟ تو یه کاری کن، همین الان برو دفترش. نشه که از این پرونده انصراف بده. تو چطوری میری خونه؟ من تاکسی میگیرم، تو نگران من نباش، برو. باشه من میرم. کیه؟ صداش بزن. سلام، حالتون سلام، خوبه؟ خیلی ممنون. بفرمایید. علی کاظمی هستم. آره، سرهنگ بهم زنگ زده بود. میخوام نایت خانمو ببینم. این چه حرفیه؟ شما چرا اونجا برین؟ من تو اتاق ملاقات صداش میزنم. انقدر رو که میتونم براتون انجام بدم. ممنونم. آناهید، یه لحظه بیا اینجا. بله قربان. اون خانومی که به جرم قتل تو زندانه؟ بله. برو بیارش. چشم قربان. در ضمن بهش بگو برادرزادش اومده ملاقاتش. اطاعت قربان. خب آقا، چی براتون بیارن؟ چای یا شربت؟ هیچی.
پاشو برادرزادت اومده ملاقاتت. زود باش. بهش بگو من نمیخوام کسی رو ببینم. نمیخوای که نخوا. ناز میکنه. من نمیخوام حرفاتون رو بشنوم. از این خونه و از این زندگی برین بیرون. شما ثروت منو میخواستین نه؟ مگه نه؟ چقدر پول میخواین همه بگین؟ از خونه من برید بیرون. از امروز من با شما هیچ نسبتی ندارم. هیچ نسبتی ندارم. من نمیتونم ببخشمش. اگه از این خونه نره من میرم. قربان نایت خانم نمیاد. گفته نمیخواد برادرزادش رو ببینه. اون گفتشو تو هم اومدی؟ اینجا زندان خونه که نیست. برو به زور بیارش. نه لازم نیست که به زور بیارینش برای ملاقات. من دوباره برمیگردم. میتونی بری. اطاعت قربان. لطفاً خیلی خوب مراقبش باشین. آقا اینجا زندانه، خونه که نیست. مراقبت از اون برامون خیلی هزینه داره. حواستون بهش باشه. بفرمایید. میخواستم باتون حرف بزنم. شما؟ بفرمایید بشینید. خواهش میکنم. بفرمایید موضوع چیه؟ میدونم امروز هر اتفاقی افتاد درست نبود، ولی به من اعتماد کنین. من هیچ کاری رو عمدن انجام ندادم. انی خیلی ترسیده بود و من به خاطر ترسش از شما اون حرف رو پنهون کردم. من خیلی معذرت میخوام. لطفا منو ببخشید. نه خواهش میکنم. من میدونم اینا همش تقصیر ماست، ولی ازتون خواهش میکنم آقا شهریار از این پرونده انصراف ندیم. ما دیگه هیچ امیدی نداریم. شما آخرین امید ما هستین. لطفاً. چی شده حسنا؟ من میدونم که شما خیلی آشفته بودین و منم نباید اونطوری باهاتون حرف میزدم. منم از شما معذرت میخوام. نه آقا شهریار، شما چرا معذرت میخواین؟ شما هرچی گفتید درست بوده.
ما نباید از شما این حرفا رو پنهون می‌کردیم. شما برای ما چه کارا که نکردین. دیگه دارین منو شرمنده میکنین. نه آقا شهریار، اگه امروز شما نبودین من و اینی چی کار میکردیم؟ این لطفتون رو هیچ وقت فراموش نمی کنم. اگه من بگم که شما نبودین من چی کار میکردم؟ چی؟ این اتفاقایی که برایم افتاده همش به خاطر منه. کاش من اینو میبخشیدم. آره باید میبخشیدمش و این روزا رو نمیدیدم. نمیدونم اون تو چه حالی روزیه، داره چی کار میکنه. حالا من چی کار کنم؟ من باید اول وکیل رو ببینم که پرونده عمه رو پیش ببره. آره این درسته. من متوجه نشدم. حسنا، من میخوام یه چیزی بهت بگم. منظورتون چه حرفیه؟ من نمیدونم چطوری باید بهتون بگم. شما چی میخواین بگین؟ حسنا، من شما رو خیلی دوست دارم و میخوام باهاتون ازدواج کنم. شما چی دارین میگین آقا شهریار؟ من میدونم که خیلی یهویی شد و خیلی هم شما آشفته هستین. این روزای سختی براتون هست. ما باید آروم باشیم و بتونیم با هم دیگه حرف بزنیم. شما هر چقدر که زمان بخواین من بهتون میدم، مشکلی ندارم. علی آقا شما لطفاً بیرون منتظر بمونین، من فعلا سرم شلوغه. این همه اتفاق افتاده و تو به من نگفتی. من دارم ازت میپرسم حسنا چرا؟ آها، میخوای مثل همیشه نقش آدم خوبه رو بازی کنی؟ آره؟ همینطوره؟ تو شاید فراموش کردی اون عمه منه، نه عمه تو. آره درست گفتی، اون عمه توه. اون زمان کجا بودی که بیشتر از همه بهت نیاز داشت؟ اینا همش به خاطر تو اتفاق افتاده. تو عمدن همه چی از من پنهون کردی تا آدم خوب تو باشی و آدم بد من. باشه درسته، من آدم بدیم، پس چرا منو تنها نمیذاری؟ برای اینکه تو همسر منی. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा, या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा।